لا اله الا الله عبارت از دو جمله هست. لا اله نیست معبودی بر حق، نیست خدای بر حق. کلمه بر حق ضرور است، برای آنکه خداهای باطل پر است. در هندوستان زیاده از 3000 خدا هست. اینچنین به همسایه کشوراش ژاپن و چین و ویتنام و این کشورها رو ببین، اینا مردمی بت پرست هستند. اینچنین در دیگر کشورها مردم یا پول را پرستش میکنند، پول برایشان خدا هست، به خاطر پول همه کارا میکنند. یا نفسشان، خدای خودشان نفس خودشان است، یا منصب را برای خود خدا گرفتند، یا یک آدم دیگر را برای خود خدا گرفتند. اینا خداهای باطل است. اینا خدا نامیده میشه تجاوزاً، ولی از اینا خدای حقیقی نیستند. بنابراین قرآن اینها آلیه خداها گفته است. لا اله نیست خدای بر حق الا الله، غیر الله تعالی که او الهی حقیقی هست، پروردگار حق است، سزاوار است که پرستش کرده شود و یگانه اعتقاد کرده یگانه پرستش کرده شود.